اصلا کی نیستن، همین اهل علمه که مقصد برای مردم پند و نصیحت میکنن، آیت میگن، حدیث میگن، برای ما میفهمونن، حقارت چون میکنن، حقارت میکنن که این مقصد فلانون یا مقصد همه ها بودن که دست یا همه باید راشید است. خب همکلی گپا میزنن، لیکن برادران این گپا اساس نداره. اساس که نداشته باشه این میشه تهمت. این میشه تهمت. از هفت گناهی که پیامبر صلی الله علیه و سلم گفته است موبقات است، هلاک میکنن، شرمنده میکنن، یکش همینه که بر یک برادر مسلمان بهتان زدن، یعنی تهمت زدن که ای دست همین ها مقصد نه، ای دست اینا نشیده. اولا تو اگر ایمان کامل باشد هر چیزی که به سر فرزند آدم میآید همه ای به اراده الله مهربان میآید. ولی عیناً همین سخن که ای دست همین ها شده است یگان مقصد یگان پهلوش قدی موافقت نمیکنه. اگه من شرط نیست که ای همون دوره را یا ورق بزنم برای شما با بیشتر اثبات کنم، لیکن شما این حق نداریم برادر عزیز، حقارت نکنیم. کسی یک عالم در فتوا، در فتوا کسی یک عالم اگر حقارت کنه که زنش را طلاق کنه، دیگه زنش طلاق میشه. اگر همین حقارت یا خودش حقارت کند به خاطر که برادر عزیز، به خاطر که این آدم صاحب علم دارد، این آدم علم دارد. خداوند الذین اوتوا العلم درجات میگن، کسانی که صاحب علم اینها یک درجه و یک مقام دارد. اگرچند ممکن همون آدمی که حقارت میکنه برادر عزیز دل من یا گمان من میگه که این آدم دشمن دینه، این پشتیبانی مقصد که مسلمان نیست، این شاید هم یک نفری است که این دین در که نفرت دارد نماینده دین حقارت میکنه. برای این حقارتاتون احتیاط کنین. فتوا میگد که اگر با همین شکل شما حقارت کنین زنهاتون طلاق میشه، زیرا این سخن کفره. بسیار اگر دلت نماند و بسیار اگر بعدش دیدی برادر عزیز گوشش نکن، گوشش نکن، مقصد بگذر دیگر رو، ولی هیچ وقت دلی حقارت را به زبان نیار. این خیر نداره، این تهمت بگوید. هیچ وقت ای دستی مولا یگان جا کلیت و ایرون شدگی نیست بودن. شکر کردن در کار که با منم طرفدار رسیم همون مولایی که اگر برادر عزیز با علمش بر علیه دین اگر مبارزه برد منم طرفدار نیستم. یکی وقتی میبینی یک اهل علمی که حقیقتا کوشش میکنه برای بهبود دینش، برای هدایت مردم بسیار دوا میکنه و خستگی میکنه و محنت میکنه، این از روی انصاف نیست برادرها که ما در نسبت او یگان گمانهای بد کنیم. برعکس همیشه مقصد او یک سخن میگه حضرت امام ابو حنیفه را همطری رنگ همین ولی یک آدم ابله دیگه در آن زمان بوده. بعد ابو حنیفه را پرسیده است که ابو حنیفه همین آب حاجتخانه شوره و تلخ؟ بعد ابو حنیفه گفته است که شور است. بعد خندیده گفته است که حضرت چشیدگیشی؟ میگه ابو حنیفه میگه یگان گپ نزدو، یاراشم اطرافشم هیچ نگفت. میگه فردا میگه خبر مرگش آمدی کشتم گزیدش. یعنی برادرای عزیز یک کار است که این سخنها با پسایند دارد و این گپ‌ها بسیار ممکن است که با غضب خدا هم شود. وقتی یک عالمی که میبینی حرکت دارد، محنت دارد، اینها را پیامبر وارثای خودشان است. دست یا وارثای من، یعنی اینها کاری من را پیش بردیستند.